سردارم اگر مرا جنگ نکنید به فکرم من میدونم که اژدها رو در کجا. چیو میگویی؟ قسم به خود جنگ نمیکنم جوشم میگم. تمام جنگ نمیکنم. قول به خدا قسم بخور. لوین تمام مدامی که جنگم نمیکنی میگم 100% اژدها رو سوق پرواز بکنه. پر داره ایجا پریده برفته. همین رو گفتنی بودی یعنی؟ بله رفیق سردارم. لوین این گپ رو با کلات فکر میکنی یا نه با دیگر جون؟ بله با دیگر جهت فکر میکنی. آدم چه خیلی پرواز میکرده است. نه سردارم از برای خدا شما برای چی مرا جنگ میکنید؟ اژدها رو سوق یک آدم خیریاتی است. یک قطار قابلیت تکنیکی دارد. شاید لباسی داشته باشد که کنوپکا رو زیر کنه بعداً با زمین پساتکا کرده بیاید. ای گمشو جانم رو نبرار. آخه گفتی جنگ نمیکنم. اکاونه لمی اژدها رو سوق رنگ اژدها مرتیک شرک ای دانش علو پوف کرده میتونه؟ البته از پسش هم دود برآورده میتونه. یا توبه وای من بد کده کونه انیق میتونه. شخص شبهناک دیده شد. تکرار میکنم شخص شبهناک در محله ساحلی نمایان شد. ساحلی؟ کی با اونجا رفته است؟ پرواز کرده است چی؟ دیدید سردارم من گفتم که پرواز میکنم باور نکردید ولی خودتون با زبان خودتون گفتید که پرواز کرد. چی گفتی سوده دیوانه؟ یک دقیقه سردارم یک دقیقه. باز چی گفتن میخوایی؟ اگر این اژدها سرخ هم پرواز کند هم آدم تیزدو باشد معلوم میشد که او آدم نیست. اینو پلینتیانه با چوچو کلوبی 100% ماننده. اینو پلینتیان؟ بله سردارم خودتون با زبان خودتون گفته که پرواز کرد. پرواز کردن تنها آدمان دیگر سیاره میکنن برای که تکنولوژی بقوت دارن پیشرفتن. باور کنید سردارم اژدها سوق اولاد چوچان. لوین با اون کله که تو فکر میکنی با اون توف کردم. با ماشین به عقله چه در سر آدم توف میکنن. همین اژدها سوق نکش که تستا جانی ما خلاص میشه. زود باش. در بیخ گوش من یگان پشه ویز میکند مگر یا این که موی سفیدی در روبرویم ایستاده دیوانه هست مگر. تحقیر مکن تو مرا گبزنی محل را. چوب دستت را گرفته در سرت من ریزه بارا میکنم. من به تو عصبت را ویران میکنم خبرت را میکنم. گپ بسیار نزن موی سفید. من آدمی گنده هستم. حواله گنده بر خدا روی آدمی گنده سیاه. عاقبت در زیر خاکی خاک بال در روی خاک. در سرت با سنگ میزنم با بالای کوه میدوی باز بسیارتر عصبی شوم نت میکنم. سخن دانسته گوی تا دوست را دشمن نگردانی. چون خرید دجال من تو را سواری میکنم. صغیر ساز گپ زن. امکانیتت را تنگ نکن موی سفید. صبری من تا جای است. در سرت مش میخوری به خانه‌ات رفتن نمیتوانی. دغدغه بسیار مکن مثل سگی کوچگی. در پی پات و نخت هرکس به خانه خود. یا که خانه نداره پستتون میکنم خبرتون را میکنم برده میگرانم. زود گم شوید وگرنه شما را تو کی رو نگوریز کن اینجا بیا. اینجا بیا. اینجا بیا. چرا تا حالا هم از آن را نگفتند؟ یا خدایا یا توبه. آی ازمی جان پایان شب کنی. بسم الله الرحمن الرحیم. الله اکبر الله اکبر. باز خنده این بلند شده. الله
Allahu akbar. Allahu akbar. پدرجان التیماس پایان فرو ایست. ای قربانت شوم بهتریه ایست خدایا. جماعت آنها ما را بیهوده منتظر میکنن. نمیخواهند که ما روزا را بیو پدر کشاییم. قربانت شوم شرمنده‌مون کردی بیو عزمی جان چیکار میکنی آخه؟ بین ما دیدم. وقت روزا کشایی فرا رسید. بیا کشاییم. چی خیل موه پدرجان هیچ چیز نیست قربانت شوم نکن پدرجان مردم مسلمان را اینجا گرسنه میگذارند. ولی دیده و دانسته این کار را میکنند. ما را گرسنه بیو میگذارند. پدرجان پایان شو بیو دفشو. شین پدر بیو بیو عزمی جان التماس بنشین منتظر شوید. شین خب من برای شما گفتم یعنی با دقت باش ملا عزمی تو خاموش باش تا کار گپ نزن. برو پرام عزمی قهرمان پرام تو قهرمانی ما هستی زودتر پرانو رو تو چی کار کردی حریفی باز سلاحی بابایم را شکستی سلاحی دوست داشته ایو بود آخرین آدم ما را میکشد تو حالا هم سلاح گفته ایستاده زهرا من تو را پدرم رو چرا زدی تو ها؟ این را کش. مرامان این را کش. در همین جا هم دشمنی میکنی ها؟ نیستا نکن همین بود است اژدها. گفتم که رنگی چوچه بچه ها را بگو که آمده ای را گرفته به مارگ برده اونجا گذارند. سردارم شما به عقل که مور میبرن اینا لابراتوار را برده از بالای سنجش گذراندن در کار. ای راستی این آدم دیگه سیاره از سردارم. مقصد من همین است که از بالای این والیما کار کنن یگان چیزی نو اختراع میکنن ممکن که پوستش یگان. من به تو چی گفتم ها؟ زن آمده این را گرفته به مارگ برده گذارند. میگم در لابراتوار بفروشیمش از پشت سرش تاولک بسازن. لوین من تو را به کجاها میبرم؟ آه توی آه چی گپ است؟ باور که نال ترس پرسم گم شید. تبلکچی حقیقی منم و آن محله از کی باز از آن اینها شده است. خیر جنابم بخشش میپرسم من با پدرم صحبت میکنم شما روید چه خیل رویم برادر تو این آدم را لط و کوب نکنه ما از اینجا دور نمیشویم. شما کی را میزنید ها؟ این خیل باشد پدرت رو میزنیم برادر. روید گم شوید از اینجا دف شو از اینجا Tablakçı hakiki benim. Şimdi seni kesip etlerini fakir fukaraya dağıtacağım. Sevaba gireceğiz tamam mı? Sakın bana direnme. Sevaba direnilmez. Hadi bakalım. Allah Allah. Ya babacığım ne yapıyorsun sen ya? Ne demek ne yapıyorsun? Bugün bayram keseceğim bunu. Kesilecek bu kurban. Allah Allah. Bayram diyorsan bayram kesilecek işte bu. Laf edeceğine yardım et de şunu yatıralım yere. Dur. Şişt, nereye kaç? Kaçıyorsun. Kaçma keseceğim seni. Dur yakalayacağım. Kesmem lazım seni. Nereye?